سلام دوستای خوبم، امیدوارم حالتون عالی و بی‌نظیر باشه. من امروز میخوام بورک گوشت درست کنم از خمیر یوفکا یا خمیر فیلو استفاده میخوام بکنم. این خمیرها خیلی زود خوش میشه بعد اینکه از یخچال در آوردین. باید باهاش سریع کار کنید یا اینکه روشو بپوشونید تا خوش نشه و راحت بتونید خمیرتون رو رول کنید. من مواد گوشتیم رو از قبل آماده کردم. هر موادی که دوست دارین، مایه ماکارونی، گوشت و مرغ، هر چی که دوست دارین، پنیر پیتزا میتونین باش بذارین، حتی گیاهی هم میتونین درست کنین. بریم با هم مراحلش رو انجام بدیم. من خمیرم رو سطح کارم میذارم، یک کمی با شیر مرطوبش میکنم که رول کردنش راحت تر باشه. از مواد گوشتی میریزم، پنیر پیتزا میریزم، و رولش میکنم. انتهای رول رو دوباره شیر میزنم که خوب بچسبه. به این صورت. این رول ها رو هم میتونید سرخ کنید، هم میتونید داخل فر درستش کنید که سالم تر باشه. دوستان، من خمیرامو رول کردم، تو ظرف دربسته نگه میدارم تا لحظه ای که بخوام تو فر بذارم یا سرخش کنم. اینجوری خمیرم خشک نمیشه. حتی روز قبل از مهمونی هم میتونید این خمیرا رو آماده کنید. بورک ها رو تو سینی فر چیدم، رومال زرده تخم مرغ و شیر میمالم، کمی کنجد میپاشم و میذارمش تو فر تا طلایی و ترد و خوشمزه بشه. امیدوارم درست کنید و نوش جان کنید.